بسم الله الرحمن الرحیم و بهی نستعین. دوستان گرامی، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. با درس دوم از درس های قرائت عربی آغاز میکنیم. الدرس الثانی یعنی درس دوم، و در این درس انشاءالله و به توفیق خداوند یکتا درباره قواعد لغت عربی یا گرامر عربی دو چیز مهم و اساسی را انشاءالله در آخر درس برتان شرح میتم، که یکی اسم اشاره است و یکی هم ادوات استفهام است. پس متوجه باشین. ذالک یعنی آن، اشاره بر بعید است. ای عنوان درس ماست. ما ذالک، آن چیست؟ ببی این دو کلمه از دو چیز ترکیب شده، یکی از ادوات استفهام و یکی هم از اسم اشاره، و ای علامه جمله استفهامیه را تشکیل داده که ما ذالک، آن چیست. در جواب گفته میشه ذالک نجمون، آن ستاره است. اگر نزدیک باشه، چیز نزدیک باشه، ما میگیم که ما هادا، اما ذالک برای دور است و هادا برای نزدیک. مثل که در این مثال میخوانیم هادا مسجدون. ببینین مسجد نزدیک است، و ذالک بیتون و آن خانه است. هذا حصان و ذلك حمار، این اسب است که در نزدیکی قرار داره، و ذلك حمار و آن که در آن سو قرار داره خر است. ذلك کلب، در ایج همزه از جمله مهمترین ادوات استفهام است، که انشاءالله در پایان از این درس برای شما ادوات استفهام شرح میدیم. اذالک کلبون، آیا آن سگ است؟ جواب لا ذالک قطن، نخیر، آن گربه است، طوری که در عکس میبینیم. ما ذالک، آن چیست؟ ذالک سریرون، آن تخت خواب است. به صفحه بعدی انتقال میکنیم. البته در صفحه بعدی به وضاحت درک میکنیم که فرق بین ما و من چیست. ما علامه استفهامیه برای غیر عاقل است، و من علامه استفهامیه برای عاقل است. من هذا، این کیست؟ و من ذالک، و آن کیست؟ جواب هذا مدرس، این که نزدیک است، ای استاد است. و ذالک امام، و آن امام است. شما میبینین که در محراب است و نماز میخواند با مقتدیای خود. ما ذالک، آن چیست؟ و گفتیم که هم علامه استفهامی است و سوال میشه که ما ذالک، آن چیست. در جواب گفته میشه ذالک حجرون، آن سنگ است. هذا سكر وذلك لبن، و آن شیر است. شما ببینین که تمرکز درس بین هذا و ذلك است. هذا برای نزدیک و ذلك برای دور. تمرین: اقرأ واكتب، بخوان و بنویس.
هذا سكر وذلك لبن. این شکر است و آن شیر است. من ذالک، آن شخص کیست؟ ذالک امام، آن امام است. اذالک قط، آیا این گربه است؟ لا، ذالک کلب، نخیر، آن سگ است. ما هذا، این چیست؟ اشاره به نزدیک. هذا حجر، این سنگ است. الکلمات الجدیده، الکلمات الجدیده یعنی کلمه های نو. کلمه مفرد است و کلمات جمع است و طبعا جمع مؤنث سالم است و باید که الجدیده هم مؤنث باید باشه. امام یعنی امام مسجد. حجرون سنگ. سکرون شکر یا بوره. لبنون شیر. و البته در عصر امروز لبن ماست میگن و حلیب شیر میگن، اما در عصر قدیم لبن بالای شیر اطلاق میشد. با صفحه 14 انتقال میکنیم. البته صفحه 14 درس سوم است، پس دوباره به می درس خود مراجعه میکنیم تا ای که ببینیم ادوات اشاره. ادوات اشاره یا اسماء اشاره، طبعا این اسماء همش مبنی است و ببینین ذا و ذانی و ذینی و تا و تی و ته و ذه و ذهی و تهی و تانا و تینا و اولا، اینا همش اسم اشاره است. مثلا ذا که در اولش ما ها را به خاطر تنبیه میریم، یعنی ها ذا، ای برای مفرد مذکر است. و ذانی و تینی، ای برای منثنای مذکر است. و ذه و ته برای مفرد مؤنث است. و تانی و تینی برای مثنا و مؤنث. و همچنان اولا و اولی، ای چی به مد باشه یا به قصر باشه، ای بر جمع مذکر سالم و جمع مؤنث سالم است. البته تنها و تنها خواستم که برایتان یک معلومات بسیط درباره اسم اشاره بتم که براتان توضیح کردم، اما انشاءالله در گرامر عربی که جای قواعد است در اوجا انشاءالله معلومات بیشتر خواهم داد. و میاییم حالا فعلا درباره علامه استفهام که در ایجا ما را میبینیم. ما ذالک، این چیست؟ شما ببینین که للاستفهام ادواتون اخرى غیر الهمزتی، غیر الهمزتی و حل. ادوات استفهام غیر از همزه که اذالک یا هل من مزید، غیر از این دو کلمه دیگه کلمات هم وجود داره برای استفهام که مشهورترینش من، ما، متى، اين، كيف، كم یا ای. من برای عاقل است و ما برای غیر عاقل. متى یعنی چه وقت، از زمان پرسیده میشه. اين از مکان سوال میشه، یعنی این کنت، کجا بودی. کیف، ای از حالت پرسیده میشه، کیف حالک، کیف کنتم. کم، ای
علامه استفهام از عدد است. کم عندک، چند داری، چند پسر داری، یا مثلا چند پول داری یا چند خانه داری، ای از عدد است. ای و یسأل بها عن جمیع ما تقدم. کلمه ای به اصطلاح جاگزین تمام از این کلمات گذشته است که میتونی ایواز از این کلمات ای استعمال کنی. و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.